این مازندران باشن. آموزش چون این آچاری هست و در واقع میخوایم این قطعه رو در این قسمت براتون ایجاد کنم و نحوه ایجاد کردن اون رو بهتون توضیح بدم. قبل از اینکه بریم ویدیو رو داشته باشیم حتما ما رو سابسکرایب کنید، حتما دکمه زنگوله رو بزنید تا ویدیوهایی که براتون آپلود میکنیم براتون بیاد و بتونید بهترین استفاده رو از ویدیوها ببرید. خیلی خوب، زیاد هم پرحرفی نکنید، بریم و نحوه ایجاد قطعه رو بهتون توضیح بدم. خیلی خوب، حالا در واقع میخوایم قطعه سوم رو براتون ایجاد کنم. کنترل N رو میزنم، کنترل N وارد قسمت پارتمون میشیم. حالا در واقع در اینجا باید این رو به میلیمتر تبدیل کنم و نمای فرانت رو برای خودم بگیرم، اسکچرش فعال کنم، یه دایره برای خودم میگیرم از اینجا تا مثلا همینجا و بهش اندازه دایره رو برای خودم خواهم داد 10.5 و اوکی میکنم. حالا در واقع بهش اکسترود میدم، اکسترود 1 رو بهش میدم، اوکی میکنم و اینجا به این صورت. حالا باید وارد قسمت در واقع دام برای خودم بشم و میخوام صفحه‌ای که وجود داره برای من صاف نباشه و این صفحه رو یه خورده بهش در واقع گجی بدیم. میام در واقع در اینجا دام رو برای خودم سرچ میکنم، اینجا به همین صورت این رو میگیرم، میام اینجا به این انتخاب میکنم و دام رو برای خودم میدم 1 و اوکی میکنم و در واقع این رو برش خواهم زد. چون این چیزی برای ما ایجاد میشه، این رو هم به این تغییر میدم و این رو برای خودمون ایجاد خواهیم کرد. حالا در واقع میام اینجا نرمالش میکنم، اسکچ روش فعال میکنم، یک مستطیل از وسط این برای خودم ایجاد میکنم، اینجا این رو برای خودم میگیرم و فاصله که این در واقع داره رو برای خودم میدم 5، اوکی خواهم کرد و به این صورت حالا بهش اکسترود میدم. اکسترودی هم که میدیم رو در واقع برای خودمون خواهیم داد 13، اوکی میکنم و این صورت اوکی رو برش خواهم داد. حالا در واقع میام اینجا اسکچ رو این فعال میکنم، این رو برای خودم میگیرم، اینجا در واقع کانورت انتیتیز رو میزنم و این برای من ایجاد میشه. حالا در واقع بهش اکسترود میدم، اکسترود 1 رو بهش خواهم داد و اوکی میکنم و به این صورت در واقع برای خودمون ایجاد خواهیم کرد. حالا در واقع خیلی خوب، یه چنین چیزی ایجاد کردیم. حالا در واقع میایم اینجا و به این صورت اسکچ رو این فعال میکنم، بیام و در واقع کلش رو نگیر برای من، بیام بیرون اسکچ رو در مورد نرمالش کنم رو این صفحه، این رو برای خودم میزنم و اینجا اوکی کنم، بیام اینجا و اسکچ روش فعال کنم. خیلی خوب، در واقع حالا باید برای خودم اسکچ رو این قسمت فعال کنم به این صورت و لاین رو میگیرم، بیام از اینجا تا در واقع اینجا و در واقع اینجا برای خودم سلکت میکنم، این رو بیارمش حد قرار بدم به این صورت. حالا در واقع میام سنتر لاین رو بگیرم به این صورت، در اینجا تا اینجا سلکتش کنم و یه سنتر لاین
و سنتر لاین از اینجا تا اینجا، سنتر لاین دیگر میارمش در واقع در اینجا و اینجا. این رو هم در واقع از اینجا تا اینجا آورم سلکتش میکنم. خیلی خوب، حالا در واقع باید بهش اینجا این رو این شیفت رو نگه میدارم با این و این در واقع سیمتریکشون خواهم کرد. اوکی میکنم. حالا بهش اندازه میدم، فاصله این تا این رو برای خودم میدم 35 صدم 35. اوکی. و در واقع فاصله این تا این رو برای خودم میدم 1.1 و اندازه این خط رو برای خودم میدم 1.8 و این رو هم از این دستور بیرون این رو هم در واقع همون 30 هستش. اوکیه برای ما. میام و در واقع فاصله این خط تا این رو برای خودمون میام و فاصله این و این رو برای خودمون 2.5 میدیم. 2.5 اوکی میکنم و در واقع فاصله این تا این رو برای خودمون میدیم 1.8. اوکی خواهم کرد. یه چون این چیزی در واقع برای ما ایجاد میشه. حالا قطعه رو که در واقع ایجاد کردیم رو میام میرورش میکنم. میرور این رو با این و خب کنم. میرور اباوتش رو همین میزنم و اوکی خواهم کرد و یه دونه هم باید این ایجاد کنم. بازم میرور رو میگیرم این و رو بر این صورت بر خودم انتخاب میکنم و در واقع میورداتش هم در واقع این میزنم و اوکی خواهم کرد. حالا بهش یه اکسترود خواهم داد. اکسترود در واقع اکسترودی که بهش میدیم اکسترود 5 هستش. اوکی میکنم و اوکی رو بهش خواهم زد. حالا در واقع این رو از این حالت بیرون میارم و به این شکل در واقع تبدیل خواهد شد و یه چون این چیزی. خب ممنون که تا اینجا ما بودید و اگر مشکلی در قالب ویدیو براتون پیش اومد حتما به من در کامنت بیان کنید. حتما بهتون جواب خواهم داد و اگر انتقاد پیشنهادی هم در راجع به کانال ما دارید بگید تا ما انجام بدیم یا در واقع خودمون رو اصلاح کنیم. خیلی خوب، ممنون که بودید. تا قسمتی دیگر خدا نگهدار. شعار همیشگی ما با ما مکانیک شد.